در خدمت الحاج محمد داوود جان عزیزی، دکتر خیلی مهربان و سرشناس متخصص داخلی هستیم و بیشتر با اینا صحبت میکنیم. از اینکه در اید کجا رفتن، چگونه اید سپری کردن، چقدر از فرصت های اید استفاده کردن. جناب دکتر سو عزیزی عزیز، مجددا سلام عرض میکنم، اید شما مبارک باشه انشاءالله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. ما هم بنابرای خود خدمت جناب عالی و تمام دوستان همراه سلام و احترامات خود تقدیم میکنم. عید سعید فطر خدمت شما و همه عزیزان دستندرکار در تلویزیون جهانی اصلاح و تمام دوستان بیننده، ما عید سعید فطر تبریک و تهنیه درز میکنم. انشاءالله که الله متعال عبادات، طاعات و قیام و صیام همه عزیزان مورد پذیرش درگاه خود قرار داده باشه انشاءالله. سلامت باشین. ای در جناب دکتر سوازیزی عزیز، چگونه سپری کردیم تا این دم؟ الحمدلله بخیر میگذره. الحمدلله دید و بازدید اقوام و دوستا و خویشاوندان نزدیک و بعد دید و بازدید همکارا و دوستان رفتیم. کسانی آمدن، ما هم رفتیم. آنچه که در توان داشتیم بالاخره اون سنت نبی کریم صلوات الله علیه اجرا کردیم. بله، برای کسایی که اید آماده و کم کم در حال تمام شدن هستگه، هنوز از فرصت ایدی استفاده نکردن، هنوز بالاخره به خانه اقوام نرفتن، خصوصا کسایی که ناراحتی دارن از بقیه و سعی میکنن بالاخره بشینم تا اون شخصی که از اون ناراحتم یا ناراحتی پیش شده پیش قدم بشه، چی گفتنی داریم برای کسایی که بیننده برنامه ما هستن؟ امروز که جناب نبی کریم صلوات الله علیه فرمودن برای هر قومی ایدیه و برای ما هم ایدیه، همین اید فطر، اید بالاخره دینی و شرعی و عرفی ما و ملت ما هسته. چه خوشه برای کسانی که اندک شکرنجی داشته باشن در این ایام بالاخره به نحوی شکرنجی مرفوع بسازن و صله ارحام که جز دستورات و آموزهای دینی ما هسته اونا را اجرا بکنن انشاءالله. بله، خوبه که من یادآور بشم، بعض وقتا پیش قدم شدن، دوستان عزیز، بینندگان خیلی خوبی برنامه ایدانه فراوان شد، بعض وقتا پیش قدم شدن هیچی از آدم کم نمیشه، در حالی که بیشتر هم میشه. متاسفانه هست عرف میگم اگر ما پیش قدم بشیم مقصر نیم ما، یا اگر مقصر هستیم بالاخره شاید از ما بالاخره چیزی کم بشه یا بیشتر. پس این چیزا را از ذهن خود بیرو کنیم، ولو که مقصر هم نیم شما پیش قدم بشیم و از این فرصت های استفاده کنیم. جناب دکتر سو عزیزی عزیز، ارتباط به خاطره ها بگیم، چی در عرصه شغل و وظیفه مقدسی که داریم، چی در عیدا و در ماه مبارک رمضان. به خدا خاطرات که خیلی زیاده در طول دوران زندگی دیگه. برای یک طبیب خوب است اید مشکلات خورم داره و خوبیای خورم داره. بسیاری وقتا بوده ما اید بدون کریوال بودیم، نمیتونستیم دید بازدید از اقوام بکنیم یا بالاخره به نحوه مصروفیت داشتیم در امورات طبی و خدمت به خلق الله. ولی روی هم رفته کوشش ما به اینه که در ایام عید بتونیم به نحوه دید و بازدیدی از به خصوص از اقوام نزدیک داشته باشیم و صله ارحام به جا کنم. خود من شخصا نمی به این کار عقیدمند به می هستم. خب خاطرات زیادی وجود داره، هم غم انگیز و هم گاهی وقتا خاطرات غم انگیز و در اکثر وقتا هم خاطرات نیک و خوب و خوشیه که مسرت بخش بر انسان. هر لحظه ایت خاطره داره، خاطرات در زمان خوب و مقطع زمانی فرق میکنه. خاطراتی که یک جوان یا نوجوان داره، خاطراتی که یک شخص مثلا میانسان داره، یک طفل داره، اینا از هم متفاوته. در هر صورت در هر مقطع از زمان آدم خاطرات خاص همو زمان داره. ولی برای اخیرا در همین یک روز خاطرات خاصی که من خواسته باشم یادآوری بکنم بیت اتفاق نفتاده ادی بوده دیگه. مثلا شیشته باشیم یک دم یکی از میمونه آماده باشه که شما انتظاری نداشته بودیم. خب البته من نمیخواستم یادآوری بکنم. یک از مهمترین موضوعات که هست برای البته شاید دیگه دوستای همکار ما هم اتفاق بفته که به هر جگه ما بیدی میریم. اتفاقا چند از پیش من جای یک دوستا بیدی رفتم، بلند شدیم گفت شما دکتر سه بشینید که ما دوا خورم اگر به شما نشان دارم، در حالی که ما خیلی عجله هم داشتیم. خب این طبیعه دیگه، خب مردم انتظارات دارن از اطباء که دیگه مردم ندارم انتظارات. خب به نوعی ما کوشش میکنیم تا جایی که در توان داریم امو انتظارات برآورده بسازیم. حضرت خواجه سوانسار میفرمایند که الله انسان به خلق آویزان کنه بهتر از اینه که به خلق آویزان کنه. دیگه به هر صورت سعی ما به اینه که تا جایی که امکان داره
اما توقعات را که مردم دارن و اونا توقعات در حقیقت درست و پسندیدی ما برآورده بسازیم دیگه. آنچه در توان داریم لیس للانسان الا ما سعا و لا یکلف الله نفسا الا وسعها، آنچه واسه توان داریم ان شاء الله کوشش میکنه حتی در روز عید هم امو سوالات دوستا خود پاسخ بدیم و اونا راهنمایی درستی بکنیم. شما سلامت باشیم. ارتباط به انتظارات گفتیم، چقدر طب ما پیشرفت کرده دکتر سی بزرگوار؟ شما متخصص داخلی هستیم، چقدر از بیماری ها میشه در ایرات ما در افغانستان عزیز ما درمان شد فعلا؟ در بحث طبابت دو موضوع وجود داره، یکی مسئله پرسونل و نالج پرسونل، یک هم مسئله اکیپمنت طبیه یا وسایل طبیه. خوشبختانه در این چند دهه اخیر رشد بسیار سعودی و خوبی داشته و به خصوص اخیران که شرایط خوبی ایجاد شده به کشور، رشد بسیار سعودی و خوبی داشته نالج اطباء. امیدوارم که کسانی که دستن در کار هستند در امور دولتی شرایط به نحوی مساعد بسازن که همه اقشار جامعه به نحوی بتونن که خدمات اجرا بکنن و سوی علمی خود بتونن بالا ببرن. مسائل اکیپمنت طبی هم و مسائل طبی هم خب اخیرا خب میفهمید شما زیاد شده، شفاخانه خصوصی زیاد شده، کلینیک های خصوصی زیاد شده. حالا شاید زمانی بوده که در امی ایراد ما شما کلینیک خصوصی نداشتیم، شاید خصوصی بودن برای دادن اگه آمپول بسیار مشکل داشتن، ولی خوشبختانه در دورترین نقاط هم در امی ولایت ما امکانات طبی خوبی وجود داره، کلینیک های سب کلینیک های حتی پست ها وجود داره که خدمات برای مردم ارائه میکنند. ولی باز هم چون علم یک بحریه هنوز هم ما نیاز داریم که مردم بیشتر به این قسمت توجه بکنن، خصوصا قشر پولدار جامعه ما در این قسمت سرمایه گذاری بکنن. درست شد سرمایه گذاری در این بخش اوقدر نتونه برای از اون انکم از نظر مادی داشته باشه، ولی بحث معنوی هم مطرح هسته. همیشه نمیتونیم ما نفع ارتنام مادی تلقی بکنیم، گاهی منفعت های مادی به مراتب بالاتر از منفعت های مادی معنوی وجود داره که باید به جنبه هم دوستای تاجر و دوستای که بالاخره از نظر مالی متمولن کمک به قسمت توجه بفرماین. خود اطباء هم اگر کمک زحمت بکشن پشت کار داشته باشن تلاش کنن و دولت هم شرایط برای عمیقش آماده بسازه که اونا برن در کشورهای همجوار در کشورهای دوردست سوی علمی خورده بالا ببرن، خواهرای ما برن تحصیل بکنن، دوستا و برادرای ما برن تحصیل بکنن. جامعه به اطباء زن اطباء مرد ضرورت داره و یک اشد ضرورته. شاید شما امشب نان نداشته باشیم عوض از او بتونین یک غذای دیگه مصرف کنین، ولی اگر خدای نکرده یک درد داشته باشین به هیچ عنوانی درد خود تحمل نمیتونین بکنین و ضرورت دارین عاجل مراجعه بکنین و این درد خود به نحوی درمان بکنین. دو چیز برای تمام انسان ها مشترکه، یکی درده که درمان از اون مشترکه، فرق نمیکنه، شاه هم عین درمان دریافت میکنه و گدا هم عین درمان دریافت میکنه. و یکم مثلا که دور داشته باشه مرگ، همگی انسان ها میمورن یک روزی و همگی هم به نحو خاص و یک رنگ دفن نمیشن. این یعنی که شاه به یک نحوی دفن بشه، به قبر خاصی گذاشته بشه و گدا به نحو خاصی دفن بشه و تکفین و تجهیز از اون متفاوت باشه. این دو چیز برای همگی یکسانه، یعنی در حقیقت خدمات طبی برای تمام اقشار یکسان ارائه میشه و نیازمند اشد دارن تمام اقشار جامعه برای خدمات طبی یکسان متعادل و عادلانه. دقیقاً. شما سلامت باشیم. هلای شکر که شما تایید کردین که پیشرفت های زیادی صورت گرفته. امیدوار هستم که همه هموطنان عزیز ما اگر خدای نخواسته روزی بیمار میشن و مبتلا به یک امراض میشن، الحمدلله شرایط فراهم، متخصصین خیلی خوب و ورزیدی داریم که میتونم راحت عمل کنم. و دکتر سه بزرگوار اگر کوتاه بگیم بروی کسایی که بازم دل اورگی دارن، بازم نگرانم اگه پدر اینا مریضه یا بیماره یا مادر اینا، میگن احتمال داره که در ایراد درست مثلا عمل نشه، عمل جراحی نشه، چی گفتنی داریم بروی کسایی که میلیونی به اصطلاح پول خرج میکنن و بازم نگرانن و میرن به خارج از افغانستان؟ اولا این خدمت شما عرض کنم کمی لحظه که ما شما شیشتا هستیم، یعنی 95% یا 98% امراض ما الحمدلله میتونیم در امی ایراد خود تداوی بکنیم. ولی یک سلسله امراض خاصی وجود داره
که در دیگه کشورها اونا را دولت تداوی میکنه چون هزینه تداوی و بالایه. مثلا امراض سرطانی نیازه که دولت در این قسمت اقدام بکنه، مراکز درمانی افتتاح بکنه که افرادی که مبتلا به امراض سرطانی میشن چون هزینه فوق العاده بالایه. افراد جامعه که یعنی درآمد عادی و متوسط دارن شاید نتونن اون هزینه را متقبل بشن، اینا را باید دولت تحت پوشش بگیره. یک سلسله امراض خاص دیگه مثل هموفیلی، تالاسیمی، خب باید برای از اینا مراکز درمانی خاص دولت اقدام بکنه، افتتاح بکنه که یک بحثی که مربوط به دولت می باشه. ولی آنچه که مربوط به خود اطباء می باشه، این یعنی واقعا در همین لحظه ما شما اطباء بسیار خوبی در هرات دارین که یعنی نالج از اونا اگر ازمی هممسلک‌های ما در سطح در این کشور همجوار بیشتر نباشه کمتر انشالله نخواهد باشه. خیلی شد دکتر سه بزرگوار، خیلی ببینیم انشالله وقت گذاشتیم، استفاده کردیم. پیام اخیری شما رو میشنویم. من کوچکتر از اونم که بتونم به دوستان عزیز خو پیام خاصی داشته باشم، فقط انشالله برای همگی از الله متعال عمر با عزت طلب میکنم. استعداد دارم که انشالله الله برای همه ما توفیق عمل عنایت بفرمایه و کار با اخلاص اجرا بکنه. الله متعال برای از کسی که او یه وظیفه خوده درست اجرا میکنه و صادقانه اجرا میکنه، با وجدان اجرا میکنه، الله تعالی راضیه. الله تعالی از کسی راضیه که او وظیفه خوده و واقعا و صادقانه اجرا میکنه. و امی آخرین پیام من انشالله که برای هم ما توفیق عمل خالصانه انجام بده بدون ریا، انشالله توفیق بده که ما بتونیم وظیفه خوده و شغل خوده و امو باره که بر دوش ما گذاشته شده او صادقانه اجرا بکنه انشالله. شما سلامت باشین. باعزت باشین.